و شما را به آخرین بخش ای کورس خوش آمدید میگم. ما تا به حال چند درس بسیار مهم در مورد کتاب مقدس داشتیم. اولی گفتیم که تمام کتاب مقدس از الهام خداست. منظور از این گپ چیست؟ ما گفتیم وقت ما کتاب مقدس میخوانیم، ما حرفا و سخنای خداوند در کلامش میخوانیم. دومی که وقت ما کتاب مقدس میخوانیم، ما کلام خدا را از زبان انبیا و پیامبران میخوانیم. سوم، وقت ما کتاب مقدس میخوانیم، ما کلام خدا را که نوشته شده یا الهام نوشته شده خداوند میخوانیم. و چهارم، وقت ما کتاب مقدس میخوانیم، میبینیم که عیسی مسیح کلام زنده خداوند است. این درس اول ما بود. در درس دوم ما درباره ازی صحبت کردیم که کلام خداوند ما چه قسم بخوانیم و گفتیم ما کلام خداوند باید با دعا بخوانیم، کلام خداوند با فروتنی بخوانیم، در مورد خواندن کلام خداوند باید جدی باشیم و آخر ما کلام خداوند باید با شکرگزاری بخوانیم. در درس سوم ما یک سوال بسیار مهم پرسان کردیم. سوال ما این بود که آیا کلام خداوند تغییر میکنه؟ و وقت ما این سوال پرسان کردیم، اولی را گفتیم که گفتار انسان شخصیت انسان نشان میده، همچنان گفتار خداوند شخصیت خداوند نشان میده و ما از کلام خداوند درباره شخصیت خداوند خواندیم. دیدیم که خداوند خدای ابدی است، خداوند خدای نامحدود است، خداوند خدایی است که هیچ وقت دروغ نمیگه، اشتباه نمیکنه و عقیده خدا تغییر نمیده. و بعد از اون ما ایره خواندیم که خداوند از کلام خود محافظت میکنه. تمام کلام خداوند راستی است و خداوند از کلام خود محافظت میکنه. پس جواب ما ای بود که کلام خداوند هیچ وقت تغییر نمیکنه، چون خداوند خودش ابدی است و هیچ وقت خودش تغییر نمیکنه. در درس چهارم ما درباره ازی صحبت کردیم که آیا پیروان عیسی مسیح انجیل شریف یا کتاب مقدس تغییر دادن؟ و ما دیدیم که پیروان عیسی مسیح یهودیای خداترس بودند، کلام خدا را خوانده بودند و در کلام خدا ما دیدیم که امر شده بود. خداوند به موسی امر میکنه که به بنی اسرائیل بگوید که کلامش نه در او چیز اضافه کنن یا نه چیز از او کم کنن. و همچنان در مکاشفه خواندیم که امر میشه به پیروان عیسی مسیح که یک نکته را هم از کلام خداوند کم نکنن. پس وقت ما زندگیشان دیدیم میبینیم که پیروان عیسی مسیح مردم خداترس بودند، کسایی بودند که با پول خریده نمی شدن، از انسان ترس نداشتن و از شکنجه نمی ترسیدن و تمام شاگردای عیسی مسیح غیر از یک شاگردش به خاطر ایمان خود جان خدا از دست میدن. پس مردمایی نبودند که کلام خدا را تغییر بدن و کلام خدا را تغییر ندادن. پس کلام خدا را پیروان عیسی مسیح تغییر ندادن. نه تنها کتاب مقدس تغییر یا تعریف نشده، بلکه ما در درس پنجم درباره ازی صحبت کردیم که کتاب مقدس منسوخ هم نشده. وقتی ما کتاب مقدس بررسی کردیم، دیدیم که کتاب مقدس بخشای مختلف داره. کتاب مقدس درباره حقایق در مورد خود خداوند است. کتاب مقدس بخشای تاریخی داره. کتاب مقدس مثل کتاب مزمور شعر و شاعری در وصف خداوند است. همچنان در کتاب مقدس ما پیشگویی هایی را میخوانیم که در مورد آینده و در مورد زندگی عیسی مسیح است و گفتیم هیچ یکی از این بخشا منسوخ شده نمیتونه، چون حقایق درباره خداوند منسوخ نمیشه، تاریخ منسوخ نمیشه، شعر و شاعری منسوخ شده نمیتونه و همچنان پیشگویی ها درباره آینده است، پس منسوخ نمیشه. تنها چیزی که امکان داره منسوخ شود شریعت یا احکام خداوند است که فرستاده. لیکن وقت ما زندگی عیسی مسیح را میبینیم و تعالیمش را میخوانیم، میبینیم که عیسی مسیح تمام شریعت در دو حکم خلاصه میکنه و میگه خداوند خدای خدا با تمام قلب و جان و دل و فکر دوست داشته باش و همسایه خدا مثل خود دوست داشته باش و دمی تمام شریعت خلاصه شده.
پس حکم عیسی مسیح حکم محبت است، شریعت محبت است و محبت حکم است که هیچ وقت منسوخ نمیشه. کی میتونه بگوید که حکم که خداوند خدای خدا با تمام قلب و دل و جان دوست داشته باش منسوخ شده؟ این امکان نداره. پس کتاب مقدس منسوخ نشده. در درس ششم ما دیدیم که در قرآن حتی یک آیت وجود نداره که گفته باشه که کتاب مقدس منسوخ شده یا تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف منسوخ شده. و در درس هفتم ما درباره ازمی صحبت کردیم که قرآن درباره انجیل شریف، تورات شریف و زبور شریف چی درس داده و دیدیم که قرآن امر میکنه به هر مسلمان که به می کتاب ها، به تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف هر مسلمان باید ایمان داشته باشه. دوم، ما در قرآن خواندیم که میگه در تورات و انجیل روشنی و هدایت است. همچنان اگر مسلمان ها سوال دارن باید از اهل کتاب بپرسن. همچنان پیروای عیسی مسیح از اهل دانش، پرهیزکار و فروتن هستند. و ما در قرآن هم میخوانیم که میگه هر کی که این آیات را که برشان روان کردیم یا فرستادیم انکار کنن، عذاب در انتظارشان است. پس هر کی که آیات را که خداوند فرستاده، تورات شریفه، زبور شریفه و انجیل شریفه انکار کنه، خود قرآن میگه که عذاب در انتظارشان است. پس ما به آخر کورس خود رسیدیم. بیاییم که نتیجه گیری کنیم و ببینیم که تا به حال چی یاد گرفتیم. اول ما یاد گرفتیم که تمام کلام خدا از الهام خداست و وقت ما کتاب مقدس میخوانیم ما کلام پاک و مقدس خود خداوند میخوانیم. دوم، ما گفتیم که کلام خداوند هیچ وقت تغییر نمیکنه چون خداوند خودش ابدی است و خداوند هیچ وقت تغییر نمیکنه. سوم، ما گفتیم که کتاب مقدس هیچ وقت نه منسوخ شده و نه منسوخ میشه و حتی قرآن هم هیچ وقت نگفته که کتاب مقدس یا تورات شریف، زبور شریف و انجیل شریف منسوخ شده. پس کتاب مقدس منسوخ نشده. چهارم، ما گفتیم به خاطر که کتاب مقدس کلام خداست، هر کی که به کلام خدا توهین میکنه به خود خداوند توهین میکنه و هر کی که کلام خدا را انکار میکنه خود خداوند را انکار میکنه. پس هر کدام ما باید به کلام خداوند ایمان داشته باشیم. ایمان به معنی ای که کلامش بخوانیم، کلامش بفهمیم و کلام خداوند عملی کنیم. چون کورس ما به پایان رسید، امیدوار هستم که این درس‌ها برای شما مفید بوده باشه و جواب سوالای خود گرفته باشین.